قدر دوست خدا رو بدان. قبل از اینکه دوستت بره به سرای آخرت رو عزیز خود بدار. خیلی ها دوست ها از همدیگر آزرده می شوند. باشه فردای پس فردای با او تماس می گیرم، پس با او آشتی می کنم، خبر مرگش به تو می رسد. فلانی مرد به همین زودی، به همین سادگی. کاش قدرش را می دانستم، کاش آزرده نمی رفت. قدر همسایت را بدان، قدر خیشت را بدان، قدر همدیگر را همه ما بدانی. قبل از این که موت به سراغ ما بیاید قدر عالم خود را بدان. قبل از این که به سرای آخرت بشتابه، بعد فضای مجازی میبینیم که پر شد، فلان عالم رفت دل ما سوخت، قدرش را کاش میدانستیم فلان و فلان. قدر علما را بدانید، قدر موسفیدان را بدانید، قدر همه بندگان خدا را بدانید. بیم قدر هم دیگر را بدانیم. دنیا خیلی بی ارزشه، خیلی بی وفاست. اصلا نمیدانه انسان دوست هم کی وفات میکند. اسرائیل مگر به من و تو تماس میگیره برو کنار دوستت بنشین که فردا یا پس فردا نوبتش میرسد. دوستانمان را از دست ندهیم، اینا رو به آغوش بگیریم، مهر و محبت با هم دیگر داشته باشیم، صفا و صمیمیت داشته باشیم، همدیگر با دل و جان دوست داشته باشیم، نگاه خوبی داشته باشیم، از اشتباه خورد و ریزی که داریم در بگذاریم.